سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. پس دعوتتون میکنم به تماشای قسمت دوم از داستان طوطی و بقال. خب امیدوارم که قسمت قبلی رو دیده باشید. لازمه فهم یک داستان اینه که از وسطش ورود نکنیم و حتما از ابتدا بخونینش. بنابراین اگر قسمت قبل رو ندیدید لینکش رو این بالا براتون میذارم، حتما مراجعه بکنید ببینید برای اینکه داستان رو بهتر درک بکنید. من یه گزیده خیلی کوتاه عرض میکنم خدمتتون که یک طوطی بود، یک بازرگانی بود، یک بقالی بود که یک طوطی در مغازش داشت و این خوشو بش میکرد با مشتریان. اینا حاشیه‌اشو بذاریم کنار. یه روز این صاحب مغازه که نبوده، این طوطی بلند میشه از این ور مغازه بپره بره اون ور مغازه، میزنه یه سری شیشه روغن گل رو میریزه و لباس این بقال چرب میشه و یه داستان‌های اینچنینی. بقال برمیگره یه نمیزنه توی سر این طوطی و این طوطی کچل میشه و دیگه صحبت نمیکنه، نطقش رو هم از دست میده تا یه روزی که یه قلندری رو توی خیابون میبینه، یک درویش مسلکی رو که قلندرها رو عرض کردم به چه دلیل موهاشون رو میتراشیدن. یهو لب به سوغن باز میکنه، میگه ای تو از چه کل با کلان آمیختی؟ تو چرا کچل شدی؟ میگه تو هم از شیشه روغن گل روغن ریختی که کچل شدی. و اونجا عرض کردم خدمتون که داستان از این قراره که مولانا میخواد بهتون نشون بده برای یک معلول، برای یک پدیده صرفاً یک علت قائل نباشید و نقد میکنه علم انسانی رو که محدود میدوندش و معتقده که بشر برای دلیل آوردن برای یک اتفاق، یعنی برای تفهیم یک اتفاق به خودش، از دلایلی استفاده میکنه که قبلاً پذیرفته باشدشون، یعنی قبلاً تجربهشون کرده باشه. در غیر این صورت اگر دلیلی باشه که انسان تجربهش نکرده یا فهمی نسبت بهش نداره، ممکنه خطا بره، یعنی ممکنه قضاوتش دچار خطا باشه و همه معلول ها رو از یک علت ببینه، در صورتی که چندین علت ممکنه باعث یک معلول واحد بشه، باعث یک پدیده واحد بشه. سبک مولانا هم این هست که اول یک داستان براتون تعریف میکنه خیلی کوتاه و این داستان معمولاً هم اغراق‌آمیزه برای اینکه میخواد یه شوکی بهتون بده و توی ذهنتون بمونه به یادگار، و بعد از داستان کاملاً میاد بیرون و براتون پشت هم بمباران مثالی میکنه، مثال‌هایی که حالا برای شما آشناست. یعنی اول یک داستان اگزاجره شده رو برای شما بیان میکنه، بعد ازش میاد بیرون و براتون مثال‌هایی میزنه پشت سر هم که شما بارها و بارها تجربهش کردید. بنابراین در ادامه این داستان هستیم، رسیده بودیم به اونجا که داشت مثال میزد که هر دو مدل زنبور یک شهد و یک شیرینی رو میخورن، اما یکیشون نیش میزنه و دیگری عسل به شما تحویل میده. آهوها رو مثال زد براتون که آهوها همه یک نوع غذا میخورن، ورودیشون یکی اما خروجیشون یکی میشه سرگین و دیگری میشه مشک. یعنی یک آهو مثل آهوی خوتن توانایی این رو داره که وقتی تغذیه میکنه در شکمش مشک نابی رو تولید بکنه و به شما بده، و دیگری نه، همون غذا رو مصرف میکنه، همون ورودی رو داره اما خروجیش متفاوت هست. و از اینجا به بعد وارد مثالهای متعدد دیگری میشه براتون که الان با هم دیگه میخونیمش. خاطرتون باشه در اپیزود قبلی تا بیت 272 رفته بودیم، الان میرسیم به بیت 273 و 274. در ادامه همون مثالهای متناقض میگه این خورد زاید همه بخل و حسد، آن خورد زاید همه عشق احد. این زمین پاک و آن شور است و بد، این فرشته پاک و آن دیو است و دد. میگه ورودی ها که یکیه، غذا که یکیه، همین غذای واحد رو فلانی میخوره و در او صفات مذمومی رشد میکنه، صفات مذمت شده و پلید و بدی رشد میکنه، مثل بخل، مثل حسادت، مثل کینه توزی. و همین غذا رو دیگری میخوره و در او عشق الهی پدید میاد، زاید همه عشق احد، در او الوهیت پدید میاد و عشق الهی بارور میشه. این زمین پاک و آن شور است و بد، این فرشته پاک و آن دیو است و دد. میگه اولیا و انبیاء الهی، اونایی که تقرب دارن به بارگاه خداوند و در درگاه خداوند جا و مکانی دارن، میگه اینا مثل زمین پاک و حاصلخیز میمونن و
هر چی که میکاری رشد میکنه و نتیجه میده. و اونهایی که از این بارگاه دورن و از این جهان دورن، از جهان الوهیت دورن، که مثال جلوتر میاره کافران رو میگه، منظورش از کافر صرفاً کسی نیست که مسلمون نیست، یعنی اینقدر سطحی نبینیدش. کافر به معنای پوشاننده است، پوشاننده حق. بنابراین ممکنه در هر دینی کافر باشه، صرفاً به اسلام مربوط نیست. این از سطحی نگری فاصله بگیرید، تفسیر سطحی نکنیدش که دچار مشکل نشین. به خاطر اینکه عرض کردم خدمتتون بیشترین کسانی که دارن مثنوی معنوی رو میخونن و پرفروشترین کتاب در غرب هست در آمریکاست که همه مسیحی هستن، اکثریت قریب به اتفاقشون مسیحی هستن. بنابراین برداشتشون از این ابیات عمیق‌تر باید باشه، ولی خب همون اول باید برخورنده باشه براشون و نخونن. بنابراین ظاهر ماجرا رو نبینید، جلوتر دائما دارین مثال‌ها رو براتون میاره که به شما بگه لطفاً این ظاهر رو کنار بزنید و در عمق فرو برید. میگه این فرشته پاک و آن دیو است و دد، میگه انسان‌هایی که در درگاه خداوند جا و مکانی دارن و میل به تقرب به خداوند رو دارن و عشق احدیت دارن و دنبال الوهیت هستن، اینها مثل فرشته پاکند. و دسته دومی که همون غذا رو میخورن و در اونها حسادت تولید میشه و پلیدی تولید میشه و رشد میکنه، مثل دیو و ددن، مثل دیو و مثل یک جانور وحشی هستن. مثال تو این مسئله زده در دفتر پنجم. البته ببخشید از الفاظی درش استفاده، کلا دفتر پنجم الفاظ عجیب و غریبی داره که بعداً بخوام بخونم باید حتما مثبت 18 بذارم بغلش، متاسفانه یا خوشبختانه نمیدونم دلیلی داره پشت این کار مولانا. یعنی مولانا میتونه از الفاظ دیگری استفاده بکنه، اما صاف میخواد بزنه وسط هدف و چیزی رو بگه که در خاطر شما بمونه، حتی اگر ادبیاتش به نحوی است که شما رو شوکه میکنه. در یکی از داستان‌های دفتر پنجم به این مسئله اشاره میکنه، البته خیلی بیان‌تر و عیان‌تر. میگه این کلاغ رو میبینید که داره غارغار میکنه، این داره از خدا عمر بیشتر میخواد. عمر بیشتر میخواد که چی بشه؟ یک داستان، یک افسانه‌ای در متون کهن و در دیدگاه کهن هست که خب کلاغ عمرش زیاده، نمیدونم 200-300 سال عمر میکنه، که غلط هم هست، اما خب چون مصطلح بوده و در عرف همه بیانش میکردن، این رو دستمایه یک مثال کرده مولانا برای اینکه این رو عرض بکنه خدمتتون. میگه که این کلاغ نجاست خواره، ذاتش نجاست خواره، یعنی پسماند انسان استفاده میکنه، ذاتش نجاست خواره. و میگه این کلاغ چی میخواد وقتی غارغار میکنه و عمر بیشتر میخواد؟ برای چی میخواد؟ مثال زده: عمر بیشم ده که تا گوه میخورم، دایم اینم ده که بس بد گوهرم. گر نه گوهخوار است آن گنده دهان، گویدی که از خوی زاغم وارهان. میگه عمر رو برای چی میخواد این عمر بیشتر رو؟ خب تو که نجاست خواری، عمر بیشتر میخواد که باز هم گوه بخوره. ببخشید البته معذرت میخوام، من دقیقاً دارم صحبت مولانا رو منتقل میکنم. میگه قرار نیست اتفاق جدیدی بیفته، هر چقدر بیشتر عمر بخواد از خدا، این عمر طویل‌تر میشه برای انجام همین کار، برای نجاست خواری. اگر عقل داشت از خدا میخواست که من رو از زاغی وارهان، یعنی من رو از کلاغ بودن خلاص بکن. اینم همینه، اینم میگه چه فایده داره اگر قرار باشه شما یک غذای واحد رو بخورید و فقط بخل و حسد تولید بکنید؟ این درگیری برای زندگی دنیوی و طلب عمر بیشتر به چی ختم میشه؟ این پلیدی فقط رشد میکنه، چون شما در ذاتت نهادینه شده که پلشتی داری و پلیدی داری. بنابراین هر چقدر هم ارتزاق بکنی، این غذا میخوای شما بخوری که استمرار حیات پیدا بکنی، یک مددی به شما برسونه برای اینکه بیشتر زندگی بکنی. اگه قرار نتیجهش این بشه که میخوایم چیکار؟ نه بعد اینو میگفتم، الان فکر کنم بد و بیرا میشنوم. در بیت 275 و 276 مثالی براتون میزنه که درخواستم اینه که همیشه پس پرده ذهنتون داشته باشید. با نبوغ خاص خودش این مثال رو زده برای اینکه بهتون بفهمونه که در سطح چقدر ممکنه همه چیز به هم شباهت داشته باشه. میگه هر دو صورت گر به هم ماند رواست، آب تلخ و آب شیرین را صفاست. جز به صاحب ذوق کش ناسد بیاب، او شناسد آب خوش از شور آب.
میگه در ظاهر ممکنه دو تا چیز شبیه هم باشن، هر دو صورت گر به هم ماند رواست. یعنی ممکنه یک امر جایزی باشه، ممکنه شما دو پدیده رو ببینید مثل همین کچل بودن طوطی و کچل بودن اون قلندر که در ظاهر کچل بودنه، اما این معلول و این پدیده ممکنه دلایل متضادی داشته باشه، ممکنه چندین دلیل داشته باشه. اینکه شما قضاوت سطحی بکنید و دیگه من بعد هر گردی رو گردو ببینید، درسته که هر گردوی گرده، عرض کردم قبلا، ولی هر گردی که گردو نیست. یعنی شما نمیتونید از همین حکم صادر بکنید پس دلیل کچل شدن ضربه خوردن در سر بوده چون برای اون توتی اینجوری اتفاق افتاده. اگر همچین دلیلی رو شما هم بیارید، نه برای یه همچین پدیده، برای همه پدیده ها در زندگی، شما هم توتیوار دارید سخن میگید. بنابراین استفادهش از توتی برای همین بوده که از ما بخواد شکل توتی نباشیم. میگه ممکنه در ظاهر همه چیز یکی باشه ولی آب تلخ و آب شیرین را صفاست. در ظاهر شما نمیتونی آب تلخ از آب شیرین تمیز بدی و جدا بکنی که آبه. یعنی آب شور و آب شیرین، آب تلخ و آب شیرین رو شما در ظاهر میبینی اینقدر به هم شباهت دارن که شما نمیتونی تشخیصش بدی مگر بلد راه باشی. در بیت بعدی این رو میگه. شما باید در غیر این صورت اگر بخوای تشخیصش بدی که این آب کدومش تلخ و کدومش شیرینه، باید بری بچشیش. بنابراین اون تلخی رو باید مزه بکنی. در صورتی که جز به صاحب ذوق کش ناسد بیاب، او شناسد آب خوش از شور آب. این صاحب ذوق یعنی منظورش این نیست که کسی که ذوق انجام کاری رو داره، یعنی کسی که ذائقه داره و ذائقه‌اش خوب کار میکنه، میتونه فرق تلخی و شیرینی رو به سادگی تشخیص بده. میگه به غیر از یه شخص صاحب ذائقه کسی نمیتونه مزه این دوتا آب رو بفهمه و تشخیص بده تفاوتش رو، و شما مجبور میشید برید بچشیدش. او شناسد آب خوش از شور آب. برای همین اینه که عرض کرده بودم در داستان قبلی هم که اون طبیب الهی میاد به سمتش و میره این بیماری کنیزک یا عملا بیماری نفس اون سالک رو شناسایی بکنه. اونجا به شما گفت شما مرشد میخواید، شما راهنما میخواید. این آسمانی نیست که همین شکلی توش پرواز بکنید، به در و دیوار میخورید، سقوط میکنید. اینجا هم داره میگه باید صاحب ذوق، باید در جستجوی یک صاحب ذوق باشی، کسی که ذائقه‌اش خوب کار بکنه، کسی که بتونه اینا رو از هم تشخیص بده. و در مسیر سیر و سلوک نیاز به مرشد و هادی دارید. در غیر این صورت تشخیص اینها از همدیگه براتون سخته و همیشه در سطح میمونید. همیشه این آب تلخ و آب شیرین رو در ظاهر نگاه میکنید و میبینید که یک مدلن، یک شکلن و مجبور میشید بچشیدش تا متوجهش بشید. در بیت 277 و 278 میگه سحر را با معجزه کرده قیاس، هر دو را بر مکر پندارد اساس. ساحران موسی از استیزه را برگرفته چون عصای او عصا. میگه سحر را با معجزه کرده قیاس. همون توتیه و اون قلندره از اون داستان بیایید بیرون. حالا داره مثال براتون میاره. میگه مثل کسی اونه که سحر رو با معجزه یکی بدونه. حقیقتا هم شبیه هم میمونن، یعنی فرقشون و تمیز دادنشون بسیار مشکله. تفاوتش در فلسفه است. اینکه سحر به معنای شعبده است، شعبده بازی و تردستی کردن، عملاً حیله‌گری کردن، مستتر کردن حقیقت. و یک ساحر برای شما جادو میکنه جلوی چشم شما و تردستی میکنه، شعبده میکنه، طوری که اصل حقیقت رو از شما پنهان نگه میداره و طوری وانمود میکنه که شما رو شگفت زده بکنه. اما معجزه نه. معجزه در دیدگاه اسلامی یک خرق عادت و یک تولید یک پدیده است که فقط از انبیا و اولیاء الهی برمیاد. البته جاهایی در نقد معجزه مولانا صحبت کرده، اینو معنی بکنم ولی عرض میکنم خدمت. میگه کسی که این مدلی سطحی نگاه میکنه سحر و معجزه رو دوتاشو توی یه قالب میبینه، در صورتی که اگه عمیق نگاه بکنه تفاوت بین این دوتا هست. یکیش از سر حیله و مکر، اون یکی به امر خداونده. یعنی کسی حتی نمیتونه، حتی اون اولیا و انبیاء الهی هم خرق عادت معجزه رو نمیتونن بدون اذن خدا انجام بدن.
ولی کسی که اینجوری سطحی نگاه میکنه هر دو را بر مکر پندارد. جفتشو از سر حیله‌گری میدونه. ساحران موسی از استیزرا برگرفته چون عصای او است. میگه این ساحران هم در دوره حضرت موسی، همون داستانی که جلوی فرعون ظاهر میشن، از استیزرا، یعنی استیزه به معنای ستیز هست، عناد، مجادله، جدل. میگه این ساحران و این جادوگران هم در دوران حضرت موسی از سر مجادله با حضرت موسی فکر کردن شکل حضرت موسی و اونها هم عصا گرفتن دستشون و فکر میکردن که این عصا قراره مثل عصای موسی عمل بکنه. هم داستانی که این ساحران عصاها رو مینداختن و مار میشد، جلوی فرعون ظاهر شده بودن و خب موسی عصاش رو میندازه و اژدها میشه و خب فائق میاد بر این ساحران. عرض کردم در نقد معجزه هم صحبت کرده جایی مولانا که خیلی هم اهمیتی نمیده به این قاعده معجزه گر بودن انبیا، خیلی هوشمندانه هم صحبت کرده. خیلی کوتاه عرض میکنم سریع بریم که پستو طولانی نکنم. جایی یک مفهومی رو خود مولانا تولید میکنه، خیلی هم حکیمانه راجع به این صحبت میکنه. یعنی این اتفاق در واقعیت حالا در داستانهای مذهبی هم حتی نیفتاده، این کلام تولید مولاناست. فرعون رو فیلسوف خطاب میکنه جایی و بعد میگه، فرعون رو میکنه به موسی و میگه که این معجزه، این داستانی که درست کردی، این عصایی که انداختی و اژدها شد، برای ترس اذهانه و این کار نمیکنه. اذهان عمومی مردم دنبال منن، من رو پسندیدن و من رو در ذهنشون دارن. اونجا میخواد نشون بده، خب این کلام قرآن یا کلام داستانهای مذهبی نیست، این رو خود مولانا تولید کرده. اما چرا داره این رو میگه؟ میخواد بگه تو اگر پیغمبر هم هستی باید بر قلوب بنشینی، یعنی باید قلوب رو فتح بکنی. این معجزه کردن کاری برات نمیکنه. الان قلوب تحت تسخیر من فرعونه. حالا تو هر چقدر هم که معجزه بکنی ممکنه در لحظه همه رو شگفت زده بکنی یا بترسونی، اما باید مهر تو بر دلشون بنشینه، باید کلام تو قانعشون بکنه. یک داستانی هست این بین. ببینید شما اگر در طبیعت هم نگاه بکنید، خالص مطلق ندارید و این جهان همین عرصه است. خالص مطلق و پاک مطلق و بری از ناخالصی اصلا نیست، نداریم همچین چیزی. حتی اگر عرض کردم ماتریالیستی نگاه کنید در عالم علمی، از اون ور باطل مطلق هم نداریم و این جهان عرصه قضاوت بین حق و باطلی است که در هم تنیده شده. چون اگر حق مطلق و خالص رو جلوی شما قرار بدن، شما نمیتونید نپذیریدش، و اگر باطل مطلق رو در روبروی دیدگان شما قرار بدن، قطعا نمیپذیریدش. پس این همه خلل از کجا تولید شده؟ به خاطر اینکه حق خالص و باطل کامل اصلا در این عرصه‌ای که ما درش زندگی میکنیم قابل مشاهده نیست و در هم تنیده است و شما باید تلاشتون در این باشه که به سمت حقی برید که ناخالصی کمتر داره و از باطلی دوری بکنید که در حقیقت خطای بیشتری داره. اینه که شما ممکنه سحر و معجزه رو اینجا در مثال مولانا عملا یا در همون مثال آب تلخ و آب شیرین ببینید، اما شما باید قدرت تمیز دادنش و تفاوت و دیدن تفاوتش رو داشته باشید و الا ممکنه در مسیر بدی قدم بذارید. در بیت 279 و 280 میگه زین عصا تا آن عصا فرقی است ژرف، زین عمل تا آن عمل راهی شگرف. لعنت الله این عمل را در غفا، رحمت الله آن عمل را در وفا. میگه این عصایی که ساحران جلوی موسی به دست گرفتن با اون عصایی که موسی در دست گرفته، زین عصا تا آن عصا فرقی است ژرف، فرق عمیقی بین این دوتا هست، یعنی سطحی نبینش. زین عمل تا آن عمل راهی شگرف، این کاری که موسی میکنه با کاری که اون جادوگران میکنن، این کارش با اذن خداست و اونها حیله‌گری میکنن، تفاوت فاحشی بینشون هست. لعنت الله این عمل را در غفا، کار این جادوگران و این ساحران در پس پرده در غفا لعنت خدا رو به دنبال داره و رحمت الله آن عمل را در وفا، و کاری که موسی میکنه رحمت خدا رو شامل میشه به خاطر اینکه به اذن او داره این کار رو میکنه. در بیت 281 و 282 باز هم براتون مثال میاره. عرض کردم اول داستان رو میگه و بعد بمباران میکنه شما رو با مثال که بهتون تفهیم بکنه. همینه، میگه کافران اندر مری بوزین طبع، آفتی آمد درون سینه طبع،
هرچه مردم میکند بوزینه هم، آن کند که از مرد بیند دم به دم. بوزینه میمون انسان نماست. حالا سرچ که بکنید میمون ها انواع مختلف دارن، شامپانزه، اورانگوتان و قص الهازا. یکیشون هست که بهشون میگن بوزینه که رفتارش خیلی شبیه انسانه و تلاشش اینه که رفتار انسانی رو تقلید بکنه. میگه کافران اندر مری بوزینه. این مری نیست که ما مسیر تردد غذا هست، اون نیست. درست اون مری هست، نه مری. ما هی مصطلح میگیم مری از مراء میاد، یعنی مجادله. میگه کافران، عرض کردم هر جا لطفاً خواهش میکنم ازتون در مثنوی معنوی به کلمه کافر برخوردید، منظورش این نیست که مسلمون نیستند. منظورش از کافر بودن کسی است که حق رو میپوشونه و نمیذاره که شما ببینیدش. کافران اندر مری بوزینه تم. مری عرض کردم میشه اون مجادله. میگه کسی که کافره، کسی که حق ستیزه، کسی که روی حق سرپوش میذاره، مثل بوزینه عمل میکنه و طبعش مثل بوزینه است. یعنی مخالفتش هم تقلیدیه، مثل بوزینه که از انسان تقلید میکنه. از سر فکر نیست، از سر تعقل و تدبیر نیست، صرفاً تقلیدی این کارو میکنه. و میگه آفتی آمد درون سینه طبع. این خیلی مهمه. میگه این که آدم در قلب خودش طبعی رو داشته باشه، این مثل آفت عمل میکنه. حالا منظورش چی هست؟ این که منظورش اینه که شما میخوای قضاوت بکنی، پس زمینه ذهنی داشته باشی. هر کسی با طبع خودش دنیا رو میبینه دیگه. یکی طبعش و خلقش فلان مدله، یکی الان مدله. میگه اگه شما قرار باشه در بک‌گراند ذهنتون و در سینه‌تون یک طبعی رو داشته باشید و همه چیز رو بر اساس اون طبع قضاوت بکنید، یعنی از پیش قضاوتش کردید، یعنی با دانسته های خودتون میخواید قضاوتش بکنید و این یک آفته. این که شما دقیقاً مثل همون بوزینه عمل میکنید، اون وقت بوزینه طبع میشید. این که شما اگر عنادی هم دارید، مجادله‌ای هم دارید، از سر تقلید، از سر فکر کردن نیست و با طبع خودتون میخواید همه چیز رو بسنجید. دوباره برمیگرده به همون ریداکشنیسم که عرض کردم. برای یک پدیده فقط یک علت میبینید. چرا؟ به خاطر اینکه اون علت رو تجربه کردید و اصلا حاضر نیستید بپذیرید که ممکنه یک حادثه‌ای و یک پدیده‌ای علت دیگری داشته باشه. چرا؟ چون در پس پرده ذهن شما طبعی که در سینه شما نهفته شده قبلا اون رو تجربه نکرده. بنابراین از قضاوتی استفاده میکنه که تجربهش کرده. هرچه مردم میکند بوزینه هم، آن کند که از مرد بیند دم به دم. هر کاری که انسان میکنه، بوزینه هم لحظه به لحظه در حال تقلید و هر چی که میبینه همون رو میکنه دیگه. بنابراین جدالش هم وقتی ادامه پیدا میکنه همینه. غزالی یک جمله جذاب داره در این رابطه. میگه وقتی کار به جدال میرسه، حتی اگر حق با شما هست هم از جدال بیرون بیاد و فاصله. جدال مجادله نکنید. چون کلام وقتی به جدال کشیده میشه، به مجادله و ستیزگری منجر میشه که یکی میخواد بر اون یکی پیروز بشه یا فائق بیاد. اصلا دیگه از استدلال دور شده دیگه. کسی مستدل حرف نمیزنه که. از استدلال دور شده و فقط طرفین اون مجادله درگیر این هستن که خودشون رو پیروز نشون بدن. بنابراین اگر تو این قاعده قرار گرفتین، حتی اگر حق با شماست، حتما از اون مجادله بیرون بیایید و فاصله بگیرید. در بیت 283 و 284 میگه او گمان برده که من کردم چو او، فرق را کی داندان استیزه رو. این کند از امر او بهر ستیز، بر سر استیزه رویان خاک ریز. او گمان برده که من کردم چو او، داره همون بوزینه رو میگه. یا حالا کسی که بوزینه طبعه و اهل تقلید هست و فقط سر مجادله داره، میگه اون بوزینه گمان کرده که اون کاری که داره میکنه مثل کار انسانه، ولی این حیوان لجوج و گستاخه، استیزه روه، اهل ستیز و مجادله است. نمیتونه متوجه بشه که بین این دوتا عمل فرق عمیقی هست. یک دریا فاصله از 180 درجه تغییر زاویه دارن، با هم دیگه فرق میکنن. چون اون هم داره تقلید میکنه. این کند از امر او بهر ستیز، بر سر استیزه رویان خاک. میگه قالب کلیش رو بخوام بگیم، داره میگه اون انسان از یک جهت دیگه داره این کار رو میکنه و اون بوزینه طبع و اون بوزینه یا اون بوزینه وش داره بر اساس تقلید این کار رو میکنه، بر اساس استیزه، بر اساس ستیز و مجادله داره این کار رو میکنه، میخواد مقابله به مثل بکنه.
کلی‌تر ببینید داره میگه انبیا و اولیاء الهی، اونایی که تقرب دارن به درگاه خداوند، اینها به امر خداوند فعالیت میکنند. این کند از امر او بهر ستیز، در حالی که مقلدانشون، کسایی که تقلید میکنن که شبیه این بزرگان رفتار بکنن، شبیه انبیا و اولیاء الهی رفتار بکنن، صرفا دارن ازش تقلید میکنن، در صورتی که متوجه نمیشن که این فرق چقدر زیاده. حکایت همون قلندره و طوطی است. طوطی هم کچل شده بود، فکر میکرد الان اون قلندر هم که خودش موهاشو تراشیده، اون هم حتما توی دکانی بوده و روغنی ریخته و کسی توی سرش زده. بر سر استیزه رویان خاک ریز. میگه بنابراین منظورش این نیست که بکششون، این تعابیر دوگم و رادیکال رو کسی نکنه از این صحبت ها، چون بسیار راجع به این مسائل صحبت کرد. شما بخواید با تندخویی بخونید اشعار مولانا رو تفاوتی نمیکنه. این همون مذهبیان رادیکال میشید که از توش اتفاقاتی که میبینید امروز در میاد، یعنی از همون تفسیری که از اسلام میشه یا میبینید داعش در میاد. حالا من به اساسش کاری ندارم، منظورم اینه که باید منعطف‌تر بخونید. بر سر استیزه رویان خاک ریز، منظورش این نیست که اینا رو بکش خاکشون کن. این خاک ریختن و دفن کردن به معنای ترک کردن هست. میگه بنابراین اگر ستیزه رو و مجادله کنی رو دیدید که فقط تقلید میکنه و به عمق امورات پی نمیبره، ترکشون بکنید و خاطرشون رو در دلتون دفن بکنید و کنارشون بگذارید. در بیت 285 و 286 تفسیر بیشتری میکنه. میگه آن منافق با موافق در نماز، از پی استیزه آید نی نیاز. در نماز و روزه و حج و زکات، با منافق مؤمنان در برد و مات. میگه اون منافق با موافق میان و سر نماز حاضر میشن، اما شما چه شکلی میخوای اگه علمش رو نداشته باشی تشخیص بدی که کدومشون به چه دلیل در صف نماز ایستادن؟ میگه آن منافق با موافق در نماز، از پی استیزه آید نی نیاز. میگه درسته که منافق هم مثل مؤمن میاد و در صف نماز قرار میگیره، ولی نماز منافق اتفاقا، منافق یعنی کسی که نفاق داره، کسی که دورویی داره، میگه نماز او از سر حق ستیزیه، نه اینکه واقعا نه نیاز، نه اینکه نیاز به عبادت خداوند داره. حالا منفعتی از قرار گرفتن در اون صف نماز احتمالاً حاصل میکنه. کم که نمیبینید این چیزا رو دیگه. یه ذره چشمامون رو خوب باز بکنیم به دنیای اطرافمون، امروز زیاد از این چیزا میبینیم متاسفانه. میگه تشخیصش این ممکنه باز هم مثل همون آب تلخ و شیرین میمونه، ممکنه در ظاهری مدل به نظر برسن، سر صف نماز ببینیشون، ولی به این ترتیب نیست. در نماز و روزه و حج و زکات، با منافق مؤمنان در برد و مات. میگه توی نماز و روزه و حج و زکات مؤمن و منافق حالت برد و باخت دارن. یعنی مؤمن چون خلوص داره وقتی نماز میخونه و حج میره و روزه و زکات و این در حقیقت فرامین دینی رو انجام میده، خالصانه انجام میده، ولی منافق این کارها رو با عدم خلوص انجام میده و مؤمنان در بردند و منافقان همیشه در باخت هستند، به خاطر اینکه با خلوص انجامش نمیدن و در انتها نتیجهش رو خواهند دید. در بیت 287 و 288 میگه مؤمنان را برد باشد عاقبت، بر منافق مات اندر آخرت. گرچه هر دو بر سر یک بازیند، هر دو با هم مروزی و راضیند. حالا معنیش چیست؟ میگه آخر سر در ادامه ابیات قبل که داشت مؤمن رو با منافق مقایسه میکرد، میگه در انتها اونی که رستگار میشه مؤمنه. مجددا عرض میکنم منظورش از مؤمن مسلمان نیست. مؤمن یعنی کسی که ایمان داره. به چی؟ مؤمن به چیست؟ به این که منشأ و منبع همه چیز خداوند. یعنی او رو قوه‌ای میدونه که احاطه داره بر همه چیز و بدون اجازه او و بدون اذن او هیچ اتفاقی نمیفته. بنابراین هر اتفاقی رو که در زندگیش میبینه میره و جستجو میکنه و انتهاش رو با یک سین وصل میکنه به خود خدا. بنابراین کسی که این مدلی نگاه میکنه با خلوص کار انجام میده. هر کاری رو که میکنه خالصانه انجام میده و همین خلوص که از ایمانش به خداوند میاد باعث میشه که در انتها رستگار بشه. اما منافق رو میگه او در آخرت مات میشه. او در آخر سر مات میشه و زیانکار میشه و گرفتار میشه. چون
با نفاق و با دورویی خودش رو به شکل یک مؤمن در آورده برای کسب منفعت احتمالی. به آیه فکر کنم 83 سوره قصص و اگر اشتباه نکنم 145 سوره نساء داره اشاره میکنه. یک برداشتی از اون آیاست، عددش رو ممکن اشتباه بکنم، بعدن سرچ بفرمایید. گرچه هر دو بر سر یک بازیان، هر دو با هم مروزی و راضی‌اند. مروزی و راضی به کسی میگن که در ری زندگی میکنه، مروزی به کسی میگن که زیستش در شهر مرو هست. به خاطر این رو بیان کرده که مرو در شرق ایران بوده و ری در غرب ایران. بنابراین تنه میگه هر دوی اینها مؤمن و منافق با اینکه سر یک بازیان، با اینکه یه شکل با یه قاعده بازی میکنن، اون مؤمنه با خلوص داره بازی میکنه و میره جلو، اما اون منافقه خودش رو برای کسب منفعت نزدیک مؤمن کرده و در ظاهر برای شما قابل تشخیص نیست مگر اینکه عمیق نگاه بکنید. با اینکه سر یک بازیان اما هر دو با هم مروزی و راضی‌اند. به اندازه شرق، به اندازه مرو تا ری بین این دوتا فاصله است، از یه شرق تا غرب فاصله است. فقط لازمه کسی بیاد و این فرق رو به شما نشون بده که صاحب ذوق باشه. همونجا که داشت راجع به آب تلخ و آب شیرین صحبت میکرد و بهتون باز هم نشون میداد که شما برای فعالیت در این مسیر و برای سیر و سلوک نیاز به مرشد و راهنما و هادی دارید. همینه. میگه در غیر این صورت نمیتونید تشخیص بدید که هر دوشون یه مدل بازی میکنن. در بیت 289 و 290 میگه هر یکی سوی مقام خود رود، هر یکی بر وفق نام خود رود. مؤمنین خوانند جانش خوش شود، ور منافق گویی پر آتش شود. هر یکی سوی مقام خود رود. می آخر عاقبت ته تهش هر کدومشون سر جایگاه اصلی خودشون میرن. هر کسی که دور مانده از اصل خویش بازجوی روزگار و اصل خویش، البته نه به این معنا صرفا. میگه بالاخره در انتها هر کدومشون میرسن به همون جایگاهی که باید داشته باشن. هر یکی بر وفق نام خود رود، یعنی هر کدومشون مطابق با همون نامی که در انتها بهشون نهادی نمیشه آخر سر هم راه رو پیمایش میکنن و میرسن. مؤمنین خوانند جانش خوش شود، ور منافق گویی پر آتش شود. بر دو حالتش این صادقه. شما اگه به مؤمن بگی که خب اوکی، اگه بهش منافق بگی جانش رو آتش میگیره. برای منافق هم همینه. اگه به منافق هم صفت مؤمن نسبت بدی و در صف پاکدلان بیاریش، مسلماً خوشحال میشه، و اگه منافق صداش بزنی قاعدتاً خشمگین میشه، چون باطنش داره هویدا میشه. حالا اینکه اساساً اگر فقط بخوایم این دو دسته رو ببینیم، شاید در جامعه شناسی مدرن صده ها بعد شوپنهاور میگه تفاوت انسان وحشی اون زمانی که وحشی بود با انسان متمدن اینه که وقتی وحشی بودن همو میزدن میکشتن، حالا که متمدن شدن همو دارن گول میزنن. در بیت 291 و 292 به یک موضوع بسیار مهم اشاره میکنه و بیت 292 حقیقتا شاهکاره. میگه نام او محبوب از ذات وی است، نام این مقبوض از آفات وی است. میم و واو و میم و نون تشریف نیست. لفظ مؤمن جز پی تعریف نیست. خیلی مهمه. نام او محبوب از ذات وی است. میگه محبوبیت نام مؤمن به خاطر لفظ مؤمن نیست، به خاطر ذات خالص اوست، به خاطر اینه که واقعا او ایمان آورده و ایمان داره به قدرت خداوند. بنابراین از سر لفظ نیست این محبوبیت، اینکه بهش بگیم مؤمن. یا اون یکی هم اگر بهش میگیم منافق به خاطر لفظش نیستش که. نام این مقبوض از آفات وی است و سبب و دلیل منفور شدن منافق هم نامی نیست که روش میذاریم، که این مرض نفاق و دورویی اوست. در بیت 293 در بیت 292 داره براتون واضح تر میگه میم و واو و میم و نون تشریف نیست که. میم و واو و میم و نون یعنی مؤمن. براتون هجی کرده. میگه این لفظ مؤمن که از این 4 تا حرف تشکیل شده، این صرفاً شرافت بخشی نمیکنه، برای تشریف نیستش که. لفظ مؤمن جز پی تعریف نیست. یعنی این لفظ مؤمن و این کلمه تولید شده مؤمن از این 4 تا حرف برای تعریف و توصیف ذاتی وصف شده که حقیقتا ایمان داشته باشه، نه اینکه این لفظ صرفا لغلقه زبونش باشه، نه اینکه در ظاهر باشه. در ظاهر بگی فرقی با منافق نمیکنه که در ظاهر قرار شد شما نمیتونی متوجهش بشی که.
بنابراین این لفظ مؤمن، شما ممکن الان بری کسی رو ببینی که روی پیشونیش جای مهره، زیادم میبینی شما این طرف 24 ساعت شبانه روزم کلش رو مهر باشه اون شکلی جای مهر روی پیشونیش نیم. چرا جای اون مهر رو پیشونیشه؟ این همه موحد و این همه علامه هستن که کل زندگیشون رو در حال عبادت بودن. چه نیازی هست این جای مهر؟ چه نیازی به این سمبوله هست؟ اینجا شما باید منافق رو از مؤمن تشخیص بدی دیگه. در بیت 293 و 294 که به یکی از باورهای عرفا و صوفیان هم اشاره میکنه که عرض میکنم خدمتون، میگه گر منافق خانیش این نام دون، همچو کژدم میخلد اندر درون. گر نه این نام اشتقاق دوزخ است، پس چرا در وی مذاق دوزخ است. گر منافق خانیش این نام دون، میگه اگه منافق رو با همین نام منافق صداش بکنی، یعنی ذاتش رو پدیدار بکنی و متوجه ذاتش شده باشی و بیانش بکنی، همچون کژدم میخلد اندر درون. کژدم به معنی عقرب هست، میگه دقیقاً مثل عقرب نیشت میزنه زمانی که متوجهش بکنی، بالاخره ذاتش دیگه عیان شده. گر نه این نام اشتقاق دوزخ است، پس چرا در وی مذاق دوزخ است. این به همون باوری اشاره میکنه که عرض میکنم مولانا و عموما عرفا بهشت و دوزخ رو یک مکان خارجی نمیدونن، بلکه تبلور ذات شخص میدونن و معتقدن که در حقیقت این بهشتی و دوزخی بودن تجسم اخلاقیات و روحیات اون فرده. اونجا میگه گر نه این نام اشتقاق دوزخ است، میگه اگه این نام صفت منافق بودن از صفت دوزخی نفاق سرچشمه نگرفته، پس چرا منافق طبعش و رفتارش مثل انسانهای دوزخی و جهنمی است؟ در بیت 295 تا همینجا توقف میکنم، به خاطر اینکه بیت 296 به بعد هم مفاهیم بسیار مهمی داره که باید بذارم تو جلسه بعدی. میگه زشتی آن نام بد از حرف نیست، تلخی آن آب بحر از ظرف نیست. یعنی من بخوام این بیت رو شرح بدم برای شما، یک دنیا حرف توشه. میگه اون نام بد یعنی همون منافق، زشتی و قباحت این نام منافق از حرف نیست، از حروف این کلمه نیست، مثل همون میم و واو و میم و نون از اون مؤمن که داشت میگفت این لفظ هم فقط برای تشریفات نیست، برای شرف بخشیدن به یک شخص نیست، بلکه باید دلالت بکنه بر ذات او که او حتما ایمان داشته باشه و انسان خودآمداری باشه عملا. اینجا هم میگه زشتی این نام منافق هم از حروفش نیست، تلخی آن آب بحر از ظرف نیست. میگه دقیقاً مثل این که تلخی آب دریا یا شوری آب دریا از کوزه‌ای که اون آب رو توش میریزن نیست، بلکه از خود دریاست، اصالتاً تلخه یا شوره. این رو تعمیم بدید به خلق ما، به خلق انسان. یعنی شما ممکنه برخورد بکنی با آدم منفی نگر، شما هر کاری میکنی این منفی میبیندش، اون دیگه به ظرفی که شما این کار رو درش انجام میدی، به ظرف زمان و ظرف مکان که کاری نداره. شما هر کاری هم که بکنی اون منفی نگاش میکنه. چرا؟ چون اون موقعیتی که شما یک عمل رو برای او انجام میدی رو نمیبینه. آب دریاش تلخ و شوره. حالا تو هر ظرفی که بریزی شوره. مثل این میمونه که شما یه دیگه آب شور داشته باشی، بری لب دریا، بری لب اقیانوس، با این لیوان آب بخوری شوره، با اون لیوان آب بخوری شوره، با این ظرف بخوری شوره. اصالتاً شوره. بنابراین اگر تعمیمش بدید به زندگیمون، میبینی که به عنوان مثال اینجا خیلی داره بین مؤمن و منافق بازی میکنه که به شما بگه شما نمیتونید در سطح تشخیص بدید. ممکنه در سطح پدیده ها یکسان به نظر برسن، اما وقتی این سطح رو میزنید کنار، این پرده ها رو کنار میزنید و شیرجه میزنید در عمق، تازه متوجه تفاوت هاشون میشید. تازه متوجه میشید چه کسی داره از چه آبی می نوشه و داره با چه آبی به درخت وجودش آب میده و آبیاریش میکنه و اساساً کدوم درخت رو داره بارور میکنه. درخت وجودی انسان دیگه، همون مثال ابتدایی که عرض کردم، ورودیش که یکیه. این غذا میخوره و پلیدی رو رشد میده، اون یکی غذا میخوره و
صفات عشق الهیش رو رشد میده. شما باید ببینید که پای کدوم درخت وجودتون دارید آب میریزید و حتی اگر درخت وجودتون سالمه باید ببینید دارید از کدوم بحر و از کدوم دریا پاش آب میریزید. حتی اگه ظرف ظاهرش قشنگ باشه، اگه آب شور باشه، این درخت وجودتون رو خشک خواهد کرد و در انتها همون منافق پدید خواهد آورد. من ورود نمی کنم به این مسائل چون قرار هست عرض کرده بودم خدمتون وقتی داستان رو براتون میخونم فقط ابیات رو یک معنی میکنیم، نه خیلی سطحی و نه خیلی عمیق، میپردازیم بهش که داستان رو جا بندازیم، از ریتم نیفتیم و در آخر مثل داستان قبلی من یک تحلیل وسیع خدمتون خواهم داد. این داستان کوتاه‌تر از داستان قبلی است اما بسیار مهمتر و عمیق‌تر هست که حالا عرض میکنم خدمتون. بنابراین من پست رو همینجا میبندم و تحلیلش رو میذارم در پست 4. پست بعدی هم که براتون میذارم داستان رو تموم میکنیم و در پست 4 بهتون یک تحلیل خیلی خیلی ویژه ارائه خواهم کرد که ازش لذت ببرید. پس لطفاً اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردید همین الان سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش هم بزنید که پست‌های بعدی من جمله پست 3 و 4 این داستان رو از دست ندید و اگر هم هنوز فالو نکردید بقیه شبکه‌های اجتماعی ما که بچه‌ها براتون این بغل همیشه میذارن و لینکش در دیسکریپشن هست رو حتما فالو بکنید. همیاری یادتون نره. اگر می‌خواید به ما همیاری برسونید داخل ایران آیدی پی، خارج از ایران لینک پیپلمون. امیدوارم تو پست‌های بعدی هم ببینمتون. به سلامت.